بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. کلا اذا دکت الارض دکا دکا و جاء ربک والملک صفا صفا و جیء یومئذ بجهنم یومئذ یذکر الانسان وانى له الذکری یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی فیومئذ لا یعذب عذابه احد ولا یوثق وثاقه احد یا ایتها النفس المطمئنة ارجعی الی ربک راضیة مرضیة فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. نکته که در اینجا هست این است که اگر کسی این اضلاع سگانه مثلث را تحصیل کرد، یعنی یک ضلع اساسی به بزرگش نفس مطمئنه بود تأمین کرد، ضلع دیگرش راضی به قضای الهی و احکام حکم الهی باشه تأمین کرد، ضلع سوم که مرضی خدا باشد، یعنی عقیده او، اخلاق او، اعمال او، رفتار او، کردار او مورد رضای حق باشد، این شخص با این مثلث پربرکت هنوز تو راه است. او از اون به بعد دیگه دادنی است نه گرفتنی. با تلاش و کوشش انسان بخواهد اون بقیه راه را طی کند مقدور نیست. دو نکته است. این که هنوز تو راه است، مقصد نرسید. دوم اینکه از اون به بعد کاری انجام نمیدهد که باعث وصول خودش به مقصد بشود، چون در دنیا خدا به او نمیگوید ارجعی. اگر در دنیا بفرماید، چون دنیا دار عمل است، دار پرهیز از منهیات است، انجام دادن وظایف مأمور است به مانند میشه کاری کرد با تحکیم اون عقاید صائب و علوم صائب و با تحکیم این عمل صالح و رفتار و گفتار صالح میتواند بقیه راه را برود یا وسیله‌اش فراهم بکند. اما این خطاب بعد از مرگ است، چه از حین موت، چه در برزخ، چه در ساحره معاد. بعد از مرگ انسان دیگه کاری نمی کند که وسیله اون کار به جای بالاتر برود،
چون اگه بخواد کاری کند باید به دستور یک مکتب باشد. اون مکتب شریعت است و پیغمبر میخواد امثال ذالک و این میشه دنیا دیگه. چون بعد از مرگ دیگه شریعتی باشه، پیغمبری باشه، حلال و حرام باشه نیست. امروز عمل ولا حساب و غدا حساب ولا عمل. بنابراین معلوم میشه که از اون به بعد یه مقدار راه رفته است یک و خودش نمیتواند برود دو، یعنی از راه عمل تحصیلش ممکن نیست و اذن خدا میخواهد سه، خدا هم اذن داد چهار. این ارجعی امر اذنی است، مثل اینکه مهمان وقتی وارد شد میزبان به صورت امر میگوید آقا میل کنید، میل کن، گرچه لفظ امر است ولی این در حقیقت ترخیص و اجازه است. اینجا وقتی فرمود ارجعی الی ربک، یعنی اکنون که این اضلاع سگان مثلث را داری، نفس مطمئنه داری، نفس راضیه داری، نفس مرضیه داری که هر سه باعث کامل شدن این نفس است، بقیه راه را مثلا اجازه میدیم که برگردی. یا ایتها النفس المطمئنه ارجعی الی ربک راضیة مرضیه فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. در جریان مجیع که همین سوره مبارکه فجر قبلا گذشت که جیع یومئذ به جهنم، که خیلی ها این رو با همون آیه سوره مبارکه برزت الجحیم للغاوین تعبیر کردن، ولی این برزت نمیتواند مفسر این جیع باشد. گذشته از اینکه روایتی که در ذیل این آیه است که از حضرت سوال کردن چگونه جهنم را می آورند، حضرت فرمود چندین فرشته با زنجیر او را کشون می آورند. روی این حساب جهنم یه شیء منقول است نه غیر منقول. البته ممکن است جهنم غیر منقول در بحث‌های خودش ثابت شده باشد، اون علی الرأس و العین، اما از این آیات بر می آید که جهنم منقول است. همونطوری که بارها ملاحظه فرمودید این جهنمی که قرآن ترسیم می کند جهات لازمه سگانش همش انسانن. در این سوخت و سوزها که کوره بلند کارخونه ها و دستگاه هایی هست که آهن آب میکنن و مواد دیگر ذوب میکنن، سه عنصر در این کوره های بلند هست. یکی اون مواد اولی که مواد سوختنی است، حالا یا زغال سنگ است، سابق هیزم بود، یا نفت است یا هرچه است، این ماده اولی سوختنی است. بعد وقتی اینا رو جمع کردن یه ماده TNT ماده انفجاری بهش میزنن، این کوره گر میگیره. وقتی این کوره گر گرفت اون آهن یا چیز دیگر که باید بزنن آب بکنن یا تصفیه بکنن وارد بکنن. پس کوره بزرگ مثل کوره کوچک این سه عنصر دارد، یکی مواد اولی که سوختنی است، یکی اون عاملی که این رو شعله‌ور بکنه، سوم اون آهن‌هایی که باید بریزن رو آب بکنن. جهنم هم اونطوری که قرآن کریم تنظیم کرده که بارها ملاحظه فرمودید، این از لایسگان مثلث را خود انسان میدونه. هیزم که ماده اولیه است که اون روز غیر از هیزم ماده دیگه کسی درک نمی‌کرد. در قرآن فرمود اما القاسطون فکانوا لجهنم حطبا. قاسط یعنی ظالم که قسط و سهم دیگران را میبرد، این هیزم جهنمه. وقتی این هیزم ها جمع شدن یه وقودی هست که ما توقد به النار است که آتشگیره است یا آتشدن است، اون رو هم میفهمند وقودها الناس و الحجاره. حجاره هم ظاهرا اون سنگ هاست که با بت میساختن. پس انسانی که رهبری کفری عده‌ای دارد این وقود نار است. افراد دیگر که زیر مجموعه این کافر ظالمان هیزمن. بعد فرمود وقتی اینکه کاملا افروخته شد، گداخته شد، تبهکاران را به این جهنم میریزن. فرمود یسجرون. حالا انواع دیگر هست، اقسام دیگر هست، جهنم غیر منقول هست، هرچی که کتاب و سنت فرمودن علی الرأس و العین، ولی دلیلی ندارد که اینجا که فرمود جهنم را می آورند و روایتی هم در ذیل این آمده ما توجیه بکنیم جهنم را می آورند یعنی اینا به حضور جهنم می روند، یا جهنم را می آورند یعنی برزت الجحیم للغاوین. نه اون آیات سرجاش محفوظه
این آیه هم سرجش محفوظه. خدای سبحان که بفرماد فادخلی فی عبادی و ادخلی جنتی، مثل اینکه در قسمت دیگر فرمود لندخلنهم فی الصالحین، ما اینها رو در صالحین قرار میدیم. از این به بعد که فرمود ارجعی الی ربک راضیة مرضیة فادخلی فی عبادی، بندگان خاص من، و ادخلی جنتی. جنت اللقا همان است که در پایان سوره مبارکه قمر آمده که ان المتقین فی جنات و نهر فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر. دیگه واو عطف نیست، جدا نکرده، دو چیز نگفته، گفت اینها وارد بهشت می شوند فی مقعد صدق، در جای می نشینند که نزدیک ملیک مقتدر است. بنابراین اون می شود جنت اللقا که مال خواص است. در موارد دیگری دارد که جنات تجری من تحتها الانهار، این مال اوساط از اهل ایمان است. همون یومئذ یتذکر الانسان و انی له ذکری یقول یا لیتنی قدمت حیاتی. و پاسخ میدن که فی یومئذ لا یعذب عذابه احد و لا یوثق وثاقه احد، که در بحث‌های قبل در این زمینه بحث شد و جلسه نهایی تفسیر سوره مبارکه فجر است که فرمود یا ایتها النفس المطمئنه ارجعی الی ربک، در حالتی که هم مطمئنه هستی، هم راضی هستی، هم خدا از تو راضی است، تو مرضی خدایی. اومد وارد بندگان خاص من بشه، فادخلی فی عبادی، نظیر اینکه اونجا فرمود لندخلنهم فی الصالحین و ادخلی جنتی، که این جنت اللقاست که فوق جنت های دیگر است. والحمد لله رب العالمین. دوازده چوبه تیر به بدن این رسید، مژه بر هم نزنم گر بزنی تیر و سلامه. آخرین تیر را سعید دید، اگر دیر به جنبت ممکن است به پسر پیغمبر بخورد. این صورت را جلو آورد، این تیر را با صورت گرفت. برگشت همسر زهیر بهش گفت چرا کفن نکردی مولات رو؟ گفت من چگونه مولای خودم رو کفن کنم و حال این که پیکر مقدس پسر پیغمبر بی کفن. السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله. السلام عليك يا وارث نوح النبي الله. السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله. السلام عليك يا وارث موسى كليم الله. السلام عليك يا وارث عيسى روح الله. السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله. السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين عليه السلام. السلام عليك يا ابن محمد المصطفى. السلام عليك يا ابن علي المرتضى. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء. السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى. السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر
وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين فلعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. يا مولاي يا أبا عبد الله أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من مدلهمات ثيابها وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الهادي المهدي وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبإيابكم موقن بشرائع ديني وخواتيم عملي وقلبي لقلبكم سلم وأمري لأمركم متبع صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم بأبي أنت وأمي يا ابن رسول الله بأبي أنت وأمي يا أبا عبد الله لقد عظمت الرزية وجلت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل السماوات والأرض فلعن الله أمة أسرجت وألجمت وتهيأت لقتالك يا مولاي يا أبا عبد الله قصدت حرمك وأتيت إلى مشهدك أسأل الله بالشأن الذي لك عنده وبالمحل الذي لك لدي أن يصلي على محمد وآل محمد وأن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة. کتابی هست به نام حبیب السیر به فارسیه در تاریخ عرض می شود که 4 جلده سابق چاپ شده معروفه. حالا میگن که هر کس که سهمیه ای داره یه صاحب دلی میگفتش که مثلا قریب به این مضامین شاید که کتاب رو باز میکنی ممکنه یه سهمیه تو داشته باشی از همون کتاب اونو بگیر. آقا منم جابجا میکردم مثلا مطالعه نمیکردم که کتاب رو جابجا میکردم گردگیری به خودم در جوانی کار کتابخونه انجام میدادم نشاط آورم بود برام بالاخره جابجا کنم اینو دیگه. این حبیب السیر باز کردم آقا یک دفعه آقا مثل این که
یه ضربه‌ای به صورت من زده شد. دیدم نوشته سهمیه بوده همونجا، من دیدم نوشته امام زمان ببخشید، نوشته هرگز صدای گریه بلند امام حسین شنیده نشده بود مگر در کنار بدن علی اکبر. جانم به قربان ابی عبدالله. ای آقا چقدر سوختی آخه. اومده میگه علی جان این بیابان جای خواب ناز نیست. ایمن از صیاد تیرانداز نیست. لا اله الا الله. علی جان دلم تنگ شده برات، برای صدات، برای حرف زدنت. علی جان ببین دیده بگشا و مرا دلخون مکن. زاده لیلا مرا مجنون نکن. علی جان رفتی خاک بر سر عالم پس از تو رفتی. علی رفتی فقط استرحت من هم دنیا و غمها. علی جان از هم غم دنیا راحت شدی، اما چی؟ و بقی ابوک فریدم بین الاعدا. پدرت یگانه موند، تنها موند تو دشمنان. رو که در یک دل نمی گنجد و